قانون اول: هرگز درخشانتر از استاد نباشید. حکم: همیشه کاری کنید تا کسانی که بالاتر از شما هستن احساس برتری کنن و با اون راحت باشن. اگرچه میخواید اونا رو راضی کنید و تحت تاثیر قرار بدید، اما در نشون دادن استعدادهای خودتون زیاده روی نکنید. در غیر این صورت ممکنه موجب ترس و احساس ناامنی در اونها بشید. کاری کنید که استادان شما ظاهراً باهوشتر از اون چه هستند به نظر بیان. به این ترتیب به اوج قدرت خود خواهید رسید. تخلف از قانون. نیکولاس فوکو وزیر امور مالی پادشاه لویی 14 در دوره اول حکومتش مرد سخاوتمندی بود که از میهمانی‌های مجلل، زن‌های زیبا و شعر و شاعری لذت می‌برد. او همچنین عاشق پول بود چون سبک زندگی بسیار پرخرجی داشت. فوکو باهوش بود و تا حدود زیادی یکی از مهره‌های غیر قابل جایگزینی برای شاه به حساب می‌آمد. بنابراین هنگامی که نخست وزیر ژول مازارین در سال 1661 درگذشت، وزیر امور مالی انتظار داشت خودش به عنوان جانشین اون معرفی بشه. اما شاه به جای اون تصمیم گرفت اون پست رو منحل کنه و این موضوع و چند مورد دیگه موجب شد فوکو شک کنه که شاید به تدریج از چشم شاه میفته. بنابراین تصمیم گرفت با شکوه‌ترین میهمانی که جهان تا اون زمان به خودش ندیده برپا کنه. به این ترتیب برای شاه خودشیرینی کنه. در ظاهر اون میهمانی به مناسبت یادبود تکمیل عمارت فوکو به نام وولا ویکومته برگزار شد، اما هدف واقعی این بود که به پادشاه که میهمان افتخاری بود ادای احترام بشه. لافونتن و مادام دوساوین که جزء برجسته‌ترین اشرافزادگان اروپا و برخی از بزرگترین اندیشمندان زمانه بودند در میهمانی شرکت داشتند. مولیر یک نمایشنامه برای این مناسبت نوشت که خود او هم قرار بود در قسمت پایانی آخر شب بازی کند. میهمانی با یک وعده غذای مجلل شامل 7 بشقاب پی در پی با بهترین خوراکی های شرقی که هرگز کسی در فرانسه آنها را نچشیده بود و همچنین بشقاب های جدید که مخصوصاً برای آن شب طراحی شده بودند آغاز شد. در زمان شام قطعات موسیقی که فوکو به افتخار پادشاه ساخته بود نواخته میشد. پس از شام یک پیاده روی تفریحی در باغ‌های عمارت ترتیب داده شد. قرار بود که اراضی و فواره‌های وولا ویکومته الهام بخش کاخ ورسای شوند. خود فوکو شخصاً شاه جوان را همراهی کرد تا در قسمت‌هایی که با شکل‌های هندسی دقیق طراحی شده بودند و بوته‌ها و بسترهای گل قدم بزنند. وقتی به کانال آب میان باغ رسیدند، یک نمایش آتشبازی برای آنها برگزار شد و پس از آن نمایش مولیر اجرا شد. میهمانی تا اواخر شب ادامه داشت و همه موافق بودند که شگفت‌انگیزترین چیزی بوده که در عمرشان دیدند. فردای آن روز فوکو به وسیله دارتانیان رئیس تفنگداران پادشاه بازداشت شد. 3 ماه بعد او را به جرم دزدی از خزانه کشور محاکمه کردند. در واقع بیشتر دزدی‌هایی که انجام داده بود را از طرف شاه و با اجازه او انجام داده بود. فوکو مجرم شناخته شد و او را به دور افتاده ترین زندان فرانسه در بالای کوههای پیرنه فرستادند که 20 سال آخر عمرش را در زندان و تنهایی گذراند. تفسیر: لویی 14 پادشاه آفتاب مردی مغرور و پر افتخار بود که میخواست همیشه در کانون توجه‌ها باشد. تحمل نداشت ببیند کسی در مورد شکوه و جلال زندگی از او بالاتر باشد و قطعاً نمیخواست وزیر امور مالی خودش را در این وضعیت ببیند. لویی ژان باتیستن کاولبر را به جای فوکو گذاشت، مردی که به قناعت و برگزاری خسته کننده ترین میهمانی ها در پاریس مشهور بود. کاولبر اطمینان حاصل کرد که هر پولی که از خزانه بیرون می رود مستقیما به دست پادشاه لویی می رسد. لویی با این پول یک قصر حتی با شکوه‌تر از عمارت مجلل فوکو یعنی قصر ورسای را ساخت. او از همان معماران، دکوراتورها و باغبانهای عمارت فوکو برای این کار استفاده کرد.
و در قصر ورسای میهمانی هایی را برگزار کرد که حتی از آن میهمانی که به قیمت از دست رفتن آزادی فوکو تمام شده بود هم با شکوه‌تر بود. اجازه بدهید شرایط را بررسی کنیم. فوکو در آن شب میهمانی صحنه‌های چشمگیر را یکی پس از دیگری برای لویی به نمایش گذاشت که هر یک از دیگری با شکوه‌تر بودند. او تصور می‌کرد که کل ماجرا نشان دهنده وفاداری و تعهد مطلق او به پادشاه است. او نه تنها فکر می‌کرد با این میهمانی دوباره می‌تواند نظر لطف شاه را جلب کند، بلکه فکر می‌کرد می‌تواند سلیقه خوب، ارتباطات و محبوبیت عمومی خودش را نشان دهد. کاری کند که شاه به فکر جایگزینی او نیفتد و نشان دهد که میتواند نخست وزیر بی‌نقصی باشد. اما به هر حال هر منظره دیدنی تازه و هر لبخند رضایت که از طرف میهمانها به سمت فوکو روانه میشد باعث میشد برای لویی اینطور به نظر برسد که دوستان و زیردستان او بیشتر تحت افسون وزیر امور مالی قرار گرفتند تا خودش که پادشاه بود و اینکه فوکو در واقع ثروت و قدرتش را به رخ شاه میکشد. میهمانی مفصل فوکو به جای اینکه به عنوان چاپلوسی برای لویی 14 در نظر گرفته شود، نوعی توهین به غرور او بود. البته لویی اجازه چنین کاری به هیچ کس نمیداد و به جای آن یک بهانه راحت پیدا کرد تا از شر مردی که ناخواسته موجب احساس ناامنی در او شده بود خلاص شود. همه افرادی که تعادل و حس تسلط استادشان را آشفته کنند، حفره‌هایی در غرور او ایجاد کنند یا کاری کنند که به جایگاه برجسته خودش شک کند، به نوعی به همین سرنوشت دچار خواهند شد. فوکو در آغاز آن شب در بالاترین جایگاه دنیا بود، زمانی که شب به پایان رسید در پایین ترین جایگاه قرار داشت. پیروی از قانون. در اوایل دهه 1660 میلادی گالیله ستاره‌شناس و ریاضیدان ایتالیایی خودش را در وضعیت بسیار خطرناکی دید. او به سخاوت یک حاکم بزرگ وابسته بود که از پژوهش‌های او پشتیبانی می‌کرد. بنابراین او هم مانند همه دانشمندان دوره رنسانس گاهی یکی از اختراعات یا کشف‌هایش را به پدرخوانده بزرگ آن زمان پیشکش می‌کرد. برای نمونه یک بار قطب‌نمای نظامی را که اختراع کرده بود به دوک هدیه داد. سپس یک کتاب را که روش کاربرد قطب‌نما در آن توضیح داده شده بود به خانواده مدیچی پیشکش کرد. هر دو حاکم از او قدردانی کردند و گالیله با استفاده از آنها توانست شاگردان بیشتری برای خودش پیدا کند که آنها را آموزش دهد. هرچه هم که کشف بزرگی انجام میداد، حامیان او معمولاً با هدیه‌های گوناگون به او پاداش میدادند. به این ترتیب او در همه عمر باید با احساس ناامنی و وابستگی سر می‌کرد. با خودش فکر کرد که باید راه ساده‌تری هم وجود داشته باشد. گالیله پس از کشف قمرهای مشتری یک سیاست تازه را آغاز کرد. او به جای اینکه کشفش را در بین حامیانش تقسیم کند یا تلسکوپی را که به کار برده بود را به یکی از آنها بدهد یا کتابی را به حامی دیگری پیشکش کند، تصمیم گرفت فقط روی خانواده مدیچی تمرکز کند. او خانواده مدیچی را به یک دلیل انتخاب کرد. کازیموی اول کمی پس از تأسیس سلسله مدیچی در سال 1540 میلادی ستاره مشتری که قدرتمندترین خدایان بود را به عنوان نماد اصلی خانواده مدیچی برگزید که قدرتشان از سیاست و بانکداری هم فراتر می‌رفت و با روم باستان و خدایان آن پیوند پیدا می‌کرد. گالیله کشف قمرهای مشتری را به صورت یک رویداد کیهانشناسی به افتخار شکوه خاندان مدیچی معرفی کرد. او کمی پس از کشف قمرها اعلام کرد که درخشان ترین ستاره ها خودشان را همزمان با بر تخت نشستن کازیموی دوم در آسمان ها به تلسکوپ او پیشکش کردند. او گفت که تعداد این قمرها که 4 عدد بودند با تعداد اعضای خانواده مدیچی همخوانی دارند و همانطور که این 4 برادر به دور پدرشان که بنیانگذار سلسله بود می‌گردند، این قمرها هم به دور مشتری می‌چرخند.